أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه نستغفره ونتوكل عليه. والحمد لله الذي هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. ثم الصلاة والسلام على البشير النذير والسراج المنير، سيد الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين بالقاسم مصطفى محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين، ولا سيما على الثاني عشر الحجة المنتظر بقية الله روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء، واللعنة الدائمة على أعدائهم أعداء الله من الآن إلى يوم لقاء الله. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. الصلوات. پروردگار عالم را یک دفعه باز شکر گزارش است که ما شما را توفیق شرکت در مجلس فضائل معارف و مصائب اهل بیت علیهم السلام را طاقت. موضوع گفتگوی از ما ازدواج و اصولهای یک کامیاب و خوشگوار ازدواجی زندگی بود که از پسنا مسلسل اشاو در خدمت شما بودی و امشاو هم نومنا مجلس و نومنا سلسله یزی درس ها و مباحث است. خب بعضی از نکاتی ضروری را خدمت شما بیان کردی. به هر حال که بین زن و شوهر چه فرق هایی است، مطابق از این فرق ها مردها باید چی کار کنه، زنها باید چی وظایف و ذمہ داری داره و در مطابق هر فرق به هر حال چی دقت ها را باید انسان انجام بده تا بتونه خوشگوار زندگی داشته باشه. دیگه مو سلسله را امشاو مزید پیش میبری و بعض نکات دیگر گفته انشالله زحمت های شما را تمام مونی برای قبولیت طاعات عبادات اعمال، برای ظهور آقای امام الزمان علیه السلام بر محمد و آل محمد صلوات. خب بیان شد که به هر حال بعضی از فرقها بین زن و مرد وجود داره و خصوصا نکاتی که دیشب بیان شدن بسیار ضروری و مهم نکات بود که مرتکو باید گوش شنوا داشته باشه، باید یک از کوالیتیزی است که مرتکو بتونه امو تحملی گوش کدوره و یک اکتیو لیسنر که است تیار شونه تا مسائل زندگی انشالله ده خوب انداز پیش برم. بعض یک از دیگه نکاتی که زندگی را شیرینی و لذت زیادتر منه، رابطه احساساتی و رابطه نفسیاتی را بین زن و مرد مضبوط منه، اظهاری دوست داشتن نسبت به خانواده است که انسان باید مسلسل در حالت اظهار باشه. او شاو گفته که به هر حال مو انسان ها علم غیب نداره که از دل یک دیگه خو خبر داشته باشه که در دل از چی تیر مشنه ای درباره از ما چی احساسات و چی خیالات داره. او خیالات را او احساسات را انسان در ذریعه چی خبر مشنه؟ انسان در ذریعه الفاظها خبر مشنه، انسان در ذریعه اظهارات خبر مشنه. دیگه هر چقدر یک
مرد که است از این حواله اکتیو باشه در اظهار دوست داشتن و در اظهار محبت نسبت به خانواده و نسبت به همسر، اما قدر دلگرمی منی ازی رشته ازدواجی زیادتر مشنه و خصوصا در زو حالات و شرایطی که امروز ممنش زندگی منی، امروز شاید ضرورت چی از وقتهای دیگه و از وقتهای قبل کده شاید زیادتر باشه. چرا؟ وجهشی است که امروز وقتی معمولا در ایام قدیم و ماضی که ازدواج هم شد معمولا سنها زیاد بود، نزدیکای 30 ساله، 32 ساله، 28 ساله، 29 ساله در این سنها معمولا ازدواج میشد. خب در این سنها درسته یک آدم جوان است، یک آدم خلاصه در مرحله جوانی است، اما جوانی از اون نسبت در 22 23 سالگی یک کمی چی است؟ یک کمی قدیمی تر است. او جوش و جذبه جوانی که مثلا در 21 22 23 سالگی است شاید در 29 30 سالگی کمتر مشنه. اما امروز به هر حال یک خوب چیز است که جوانها طرف ازدواج رجوع مونه توجه داره و زودتر کوشش مونه در رشته حلال و در رشته مقدس که است اونا منسلک شونه و زندگی ازدواجی را شروع کنه. اما وقتی در زی ایج جوانها در رشته ازدواج منسلک مشنه، خصوصا از او وقتی که گبگبی عرصی شروع مشنه، گبگبی رشته شروع مشنه، تایی که ما یک جوان در نکاح که است منسلک مشنه، او تمام جذبات از او احساسات از او در پیک خو میرسه. خب وقتی این جذبات و احساسات در پیک خو میرسه چیکار مشنه؟ وقتی که نکاح شد بعد از نکاح تا ازدواج را این جوان چیکار منه؟ این جوان برپور این احساسات خو را اظهار منه نسبت در خانواده خو در برپور انداز که است، امو دوست داشتوی خورا، امو محبت خورا، امو علاقه و عشق که نسبت ده همسر و نسبت ده خانواده داره ای بار اظهار منه و خصوصا همسر چیکار مشنه؟ عادت منه ده اظهار محبت، ده اظهار علاقه و ده اظهار ای تعلقی که بین از یاردو است. اینا عادت منه زنها که چونی بار اظهار منه. دیده مثلا هر دفعه که گپ میزنه، هر دفعه که میسیج منه، هر دفعه که نه یک کانتکت از نه برقرار مشنه، اینا چی مشنه؟ یک صلوات بخوان بر محمد و آل محمد. صلی علی محمد و آل محمد. سلام علیکم. اجازه با اجازه دیگه وقتی زن عادت منه دزی حالت و دزی کیفیت از او بعد چیکار مشنه؟ از او بعد وقتی جوان دودن جوان بعد از نکاح در رشته ازدواج منسلک مشنه، عرصی شنا مشنه، بعض وقت یک دفعی 180 درجه من اظهار محبت از جوان چی مشنه؟ تبدیلی مایا. این جوانی که صبح چشاو صبح وقتی چی میشه خواب بال میشه اول نمیسیج کیر میکرد خانم خور میکرد مثلا بعد از نکاح شاو از خواب شدو پیش گنټه ها اینا منی کدیک دیخ گپ میزنن کدیک دیخ به حال میسیجینگ میکردن یا فون گپ میزنن هی بار اظهار مشود اما وقتی ازدواج میشنه مینگر نه خانم که یار یک دفعی چیکار شد بدلی شد ای آدم اجنی است. خب این احساس چی پیدا منه؟ این احساسی سرد شدن رابطه را پیدا منه که یار رابطه ازمو و ازدواج باعث شده که چیکار شونه این شوهر من نسبت دازمه دل سرد شونه و این خانم را چیکار منه این زن را نسبت د زندگی طرف دل سردی مبره که یار آدمی که صبح چشاو نسبت دازمه احساسی علاقه و احساسی محبت میکرد اما حالی چیکار شده اصلا هفته از ما پرسان نمونه هفته دوست داشتو را اظهارش نمونه که بای ما تو دوست دارم از این قصه هایش نیه این زنها را دل سرد منه که یار ایگو قصه ای است خلاصه ایگو مسئله است که آدم 180 درجه بدلی شده. لحاظا در این دور زمان این ضرورت چیکار میشه زیادتر میشنه این ضرورت زیادتر میشنه که مرد کو نسبت د خانواده وقتاً فوقتاً چیکار کنه اظهار علاقه کنه اظهار دوست داشتن کنه. اگر این اظهار بار صورت نگره مرد خیال کنه خب ما خو یار دوست دارم خانواده را ما خو زحمت میکشم بلیش اما اظهار نکنه دیگه خانواده علم غیب نداره که بفهمه علم غیب نداره که ای خلاصه عشق و علاقه که در وجود مرد است این متوجه شنه و بفهمه که یار مرد هنوزم چی است مرد هنوزم نسبت دازمه یک خاص کشش و علاقه داره. لہذا باید چیکار شنه باید امروز ضرورت زیادتر است که اظهار شنه وقتا فوقتا هر روز اگر نمشنه هر دو سه روز بعد گفتم در سری کار در سری ایگو مسافرت مورا خصوصا مسافرت که ایگو از مورا یک روز نه دو روز نه چکر دیگه از خانوادهش خبری نداره یا مثلا مسافرت های
دا پوزنا روزنا فرض کو برای زیارت مورا دیگه نسبت د خانواده بسیاریا او دل سر یک فون منا اطلاع می ده علاوه که باین ما زنده ایم نفس میکشم درو نان خورده رایم زیارت کردیم اما هیچ رابطه صمیمیت و رابطه محبت آمیز در زی سفر کسا صورت نمیگیره. نه هر چند روز بعد هر دو سه روز بعد یک دوست عاشقانه یک دوستانه میسیج کنه برای خانواده که وای من این سفر جایز تو خالیه و شاید ظاهرا گفتم در خدمت شما امام خمینی رحمت الله علیه وقتی کتاب عید مشنا وقتی که برای سفری حج موره در کویت است ظاهرا لبی سمندر شته برای خانواده خط لیکای منه خط کی در زمان رسیدویش و رساندویش کافیه کاری پروسس داشته خلاصه تایم میگرفته لیکن باوجود از او چیه امام خمینی رحمت الله علیه خبر داره که یار خانواده باید اظهار محبت چقدر ضروریه که حتی که ختم اگر شده باید چیکار شونه این پیغام نسبت به خانواده برسه که دلگرمی من ازی رابطه مقدس و من ازی رابطه رشته بسیار مقدس این دلگرمی و این مهر و محبت چیه قایم و دائم بمونه مهر و محبت قایم و دائم بمونه لہذا بهرحال پیروکارای اهل بیت علیهم السلام هم بهش واقعا فرض است که نسبت به خانواده از حواله کوتاهی نکنه اونا ضرورت داره نیاز داره که باید این اظهار کا چیناشونه و مرتکوم او اظهار را وقتا فوقتا بهرحال گفتم روزانه اگر روزانه نمشنا حداقل هفته دو سه روز از این گبها و از این بهرحال اظهارها حتما باید شونه تا دلگرمی که سمن خانواده زیاد شونه. بعضی از دیگر نکته هایی که این باعث دل سردی مشنا این است که اما که مرد نسبت به خانم خصوصا یک خاص ادب و احترام را رعایت کنه خصوصا تا که تازه نکاح مشنا شما تا دیگه هیچ گپش نمیز نه لیولی شما تا تو وزی از گبهای بسیار سطحی و گبهایی که منش یک خطر ذره برابر بوی به احترامی یا بوی چیزا باید گبایش نه خالی شما والا قصه است مثلا تو بخور بس ما نان مخور مثلا تو خلاصه چیزا کنو بس ما زبات کسته شما است یک خاص احترام خاص امی احترام را مد نظر میگیره اما رفته این خاص احترام چیکار میشنه این احترام رفته از بین مور اشمو در تو میرسه و از تو بعدم که از بعد چیه ممکنه در گبهای بسیار سبک و در گبهایی که است بسیار زشت که است قصه ها برسه پس باید چیکار کنی موضوع والا واقعا باید زیاد متوجه باشی زیاد احتیاط کنی که امو رنگه که احترام قبل از ازدواج خانم را انسان میداد امو احترام باید قایم و دائم بمونه چون معمولا کمتر مشنه اگر مرتکو امو احترام را امو خاص رابطه محترمانه را کدی خانواده برقرار بیله کمتر مشنه که از طرف خانوم گو به احترامی مشونه معمولا دیده شده که از طرف خانوما به احترامی کی شروع مشنه وقتی از طرف مرتکو سلسله به احترامی تا یک خاص لیمیت و تا یک خاص حد کی رسید از بعد از طرف خانوم هم این سلسله به احترامی چیکار مشنه شروع مشنه وقتی خانم بینگر نه یار یک سال دو سال سه سال چهار سال 5 سال ما کدی آدم د احترام کم میزم اما این احترامی نمفهمه امو تو امو گبهای سبک امو خطابهای سبک را استعمال منا آهسته آهسته زنم چیکار منا زنم از وقت پر رو مشنه زنم از وقت دلیر مشنه مگر چیگه تو کی به احترامی مونی بیا مو هم که است از وقت ما هم به احترامی مون این چیکار منا زندگی را تلخ منا زندگی را تلخ منا گفتم البته است زنهایی که واقعا اشرو کم بی ادب است کم خلاصه د به ادبی و به احترامی از اینا لیکن نارمالی دیده شده که معمولا به احترامی از طرف از کی شروع میشه از طرف مرتکو شروع میشه ادامه پیدا مونه واجبات که است زنا هم بلیت شری کی به احترامی مای اما اگر این مرد از شروع به احترام را حفظ کنه دوستی در سر جای خو بعضی دیدی د اندازی زیاد محترمانه نداره وقتی گفتش نه تذکر دادش نه که هر انسان باید که خانواده رفتاری محترمانه باید داشته باشه مگه موزی زیاد فرانک است د نامی فرانک بودن و د نامی ازی موزی که بسیار رابطه مو خوب است خلاصه ازی خاطر مو زیاد احترامی یک دیگه خور نمونی خب فرانک بودن که د احترام تضاد نداره فرانک بودن که د احترام ایگو کانترادیکشن نداره دیگه یک آدم میتونه بسیار زیاد فرانک باشه اما که خطاباتی محترمانه عزیز دلم خانوم مثلا گلم و امیرنگا خانوم که است نسبت ده شوهر خو شما از این قصه ها دیگه هیچ کانترادیکشن نداره هر چقدر صمیمیت و محبت زیاد باشه احترام هم قدر زیاد است احترام باید همو قدر زیاد شونه دیگه یک غلط فکر است که اگر رابطه صمیمی بوده
منی زیاد بود فرانکنس زیاد بود و اینا چیکار کنه باید د به احترامی بوره نه این به احترامی رفته رفته دیگه اشروع فهمیده نمیشن اشروع معلوم نمیشن رفته رفته چیکار میشن رفته رفته آیسته آیسته دل سردیا پیدا میشه دل سردیا امیرنگا مادر پدر نسبت د اولاد خو احترام را واخر باید مو د هیڅ شرایط پامال نکنی هر چقدر نزدیک باشه هر چقدر روی بری والا ریزه باشه هر چقدر هر کس باشه احترام را خلاصه باید انسان پامال نکنه این احترام وقتی پامال شد دیگه آیسته آیسته تمام حجابها از بین موره دیگه آیسته آیسته تمامی حد و حدود را انسان آیسته آیسته کراس منه و میرسه در یک جایی که یزیسون دو میزنه و او از اوسون دو میزنه شما ام دوستیار شما توخین بعض دوستا بسیار منی خود صمیمی است اما از دوی ناموسی تا یک دیگه خور خطاب نمونه خب این صمیمیت را انسان دستر خب ایزنه وقتی منش احترام نباشه وقتی منش احترامی ناموس نباشه اقتدار و محترم بودن ناموس منی صمیمیت و رفاقت و فرانکنس ارزش نداشته باشه و دوستی را انسان چیکار کنه دوستی انسان د درد انسان نمخره مو اگر پیروکارای اهل بیت استه یا دفعه اگر رای خود اهل بیت جدا منو دیگه حساب است اما اگر مو مگی مو پیروکار استه امامی از موست سرپرست از موست ولی از موست راهنمای از موست پس مو باید د مطابق گفته های از نه بچل و گفته های از نه در هیچ صورت که استینا احترام را پامال نمیکنن هر چقدر فرانک مو بدن هر چقدر نزدیک مو بدن احترام باید پامال نشنه امیرنگا منی زن شوهر باید تا آخری حد را تاکي انسان ها ویر حال استا ای زندگی مشترک است شما توخین رسول خدا چقدر واقعا برای حضرت خدیجه سلام الله علیها احترام قائل است چقدر احترام که بعد از وفات چی نامش بسیار محترمانه میگره بسیار د عزتمندانه و بسیار د آبرومندانه انداز یادی حضرت خدیجه سلام الله علیها خود چی نیست اما یاد از او که است این قدر د احترام که است حضرت خدیجه سلام الله علیها را یاد امیرنگا امام علی علیه السلام نسبت د حضرت زهرا سلام الله علیها یک روز مو نمیگن کی گفته باشه توی این کار را کنو یا توی این کار را نکدی همیشه بسیار د ادب د احترام جانم فدای تو تمام د انزی القابها و کذا خطابها اهل بیت علیهم السلام یک دیگه خوره خطاب میکردن شما امام کاظم علیه السلام تو امام کاظم علیه السلام اللهم صل علی برای حضرت معصومه سلام الله علیها چقدر واقعا د احترام چقدر مقام و ارزش قائل است که مگه فداها ابوها پدر تو فدای تو شونه یک پدر معصوم حضرت معصومه سلام الله علیها به هر حال از لحاظ اسمت که است معصومه حساب نمیشنه اما باوجود از یک امام مای چی میگه فداها ابوها پدرشی فدای ازشونه پدرشی فدای ازشونه لذا یک مؤمن و صحیح پیروکاری اهل بیت علیهم السلام هیچ وقت ادب و احترام را از دست نمیده هر چقدر ناراحت باشه هر چقدر سری قار باشه هر چقدر سری جذبات باشه باید احترام را از دست نده دیگه چی بیرته د عام شرایط و د عام حالات که ای زن و شوهر باید احترام را زیاد خیال چی بیله بعضی از دیگه چیزهایی که منی زندگی دلگرمی ایجاد منه و صمیمیت را زیاد منه این است که مرتکو زنها را این احساس را کراو کنه که تو منی زندگی از من خاص کردار داره مثلا در مختلف امور و شعبه های زندگی از زن چی بخوایا از زن مدد بخوایا از زن مو معمولا مرتکو از مو از زنا در کدام معاملات مدد میخوای اون مدد حساب نموشنه یک قسم آردر حساب موشنه کالار بوشر نان پخته کو کالا استری کو بوت را پالیش کو نه زن را باید منی مختلف امور زندگی و شعبه های زندگی زن را باید این فیل کراو کنم مرتکو که تو منی زندگی از من خاص کردار داری تو منی زندگی از من نباشی زندگی از من نامکمل است تو منی زندگی از من نباشی زندگی از من بسیار از کارهای از من لنگ است اما مرتکو از ما معمولا چی است معمولا اولتیزی است بار بار احساس کردم تو نباشی هیچ فرقی نمیفته بلی از من تو وقتی یک زن احساس کنه که بودو و نبودو از من زندگی هیچ اهمیتی نداره بودو و نبودو از من زندگی در حد چی است در حد یک دانه نوکرانی است که ما کالا استری منه خب دیدین دیگه بعضی آدما ایرال پیسه داره خانه نوکر میله کالا استری کو پیلا بوشر خانه را جارو کو از کارهار کسته وقتی یک زن احساس کنه که حیثیت از زن منی خانه در حد کالا استری کدویا در حد خانه جارو کدویا در حد پیلا ششتو است او واقعا نسبت زندگی دل سرد میشه اما اگر مرد فهمیده باشه
مرد هوشیار باشه، زیرک باشه. چیکار منه؟ مرد احساس چیز کراو منه خانم خورا؟ احساس ملکه بودن کراو منه که تو من زندگی رول داره، تو من زندگی از ما نقش داره. بغیر از تو بسیار از کارهای از من لنگ است، بغیر از تو من ناقص هستم، بغیر از تو من نامکمل هستم. امزو خاطر پروردگار عالم چیکار کرده؟ تو را من زندگی از ما رایی کرده. اما مو یه احساسات را متاسفانه دلاو نمونی نه. یه چیزی قصایش نه که ویرنگا فیل کراو کنه. اگر ایگو کارم مش نورنگا احساس کراو نه که میگیری دل زور چیکار کنی نسبت به زندگی فیل بگیری مونچی کنی که یار تو نباشی برای از من مش فرقی نمفته. برو موری خانه بابی خبر برای از ما از خود پر است. این زندگی دل سرد مونه. پس انسان باید چیکار کنه؟ کمک بخواد. فرض بده یک مسئله گرفتار است، فکرمند است، از خانم پرسان کنه آید دمزی مسئله تو مدد از مر میتونی؟ این یک مشکل است. فرض که امتحان است، ما یک امتحان دادنی هستم، این یک مسئله در پیش است، تو میتونی چطور مدد از مر کنی؟ اما مرتکوز ما معمولا چیکار منه؟ برای اینکه اقتدار از خود خو کلانی از خود خو اما کد از خود خو بیلا یک روز که است اظهاری محتاجی نمونه پیش خانواده. گفتم ده مسئله کالاششتو نمگی، ده مسئله چی؟ ده مسائل مهم زندگی. که این مسئله است تو ده ذهن است، تو یک مشوره مایی نسبت دم زی مسئله تو میتونی گورنگا مدد از مر کنی که ما زی مسئله زودتر بورشونم، زودتر که است نجات پیدا کنم. او واقعا اگر وقتی مینگرن که یار این مرد که است نسبت دازمه چی است؟ نسبت دازمه خاص مقام قائل است. مرد از این لیول خیال منه که ما میتونم مشوره بدم، ما سر از ما خلاص است. او چقدر دل گرم دل چی نسبت ده زندگی شیرین مشنه. اما اگر او احساس کنه که ویلیو از ما ویلیو یک نوکرانیه، ویلیو از ما ویلیو یک چی است؟ او کس یک کارگر، یک کس را پیسه بدی ما اید خانه کارهارمونه، ایش توقع هم نداره، احترام بدی ندی، البته باید داده شونه، اما ایش توقع نداره. مگه ما این کار منم ده بدل از کار چیه؟ پیسه میگرم. او دینم زی حد است. اما وقتی یک انسان زن میرد خانه و مقام و مرتبه و رتبهش فرق داره. یک عام کارگر که زن باید فرق داشته باشه، اما متاسفانه امروز من زندگی ازمو چندانی فرق نداره. بعض وقت کارگرا را میگن که ادب و احترام شی، بعض وقت نسبت به خانواده زیادتر است. خانواده توهین مونه، خانواده که است به احترامی مونه، اما کارگر را احترام شی مونه. چنان که دیدم مش واقعا مثلا فرض کن ایگو حتی مرد اگر باشه، ایگو مرد خانه میره کارونه دیده بسیار د احترام آدم که چیگم میزنه. اما مو احترام را بعض وقت انسان نسبت به خانواده نداره. خو این خانواده چطور دلگرم باشه؟ این خانواده چطور دل چی بخوای که زندگی ازدواجی را ادامه بده؟ پس یک از کارهایی که باید مرد انجام بده چی است؟ این است که نسبت به مختلف شعبه های زندگی و امور زندگی و مسائل زندگی از خانواده مدد بخواه. و تو بیا آدم زی شعبه مدد از مرکن، تو بیا آدم زی شعبه خلاص دستی از مر بگر کمی مشکل برطرف شونه. بس تو که زبات خانواده چقدر دلگرم مشنه، زبات چقدر احساسی ارزش مونه در وجود خو در درون خو چقدر احساس مونه که یار ما واقعی یک ارزش دارم، یک مقام دارم، یک حیثیت دارم، من از خانه من زندگی مشترک دیگه ای زندگی چیکار مونه شیرین تر مونه. خب بعضی از دیگه مسائل که این بسیار زیاد واقعا دیده مشنه این است که زن و شوهر فرض کن من زندگی خوب زندگی تیر منه، تمام از قوانین رعایت منه، تمام از فرق هایی که گفته شده و فرق ها را چی است مد نظر داره رعایت منه. شوهر نسبت زن، زن نسبت به شوهر بسیار است نکات رعایت، اما بعض وقت چیکار میشن دیده مشنه و شنیده مشنه که یک آدمای سیوم ما زندگی از نر چیکار منه جهنم تیار منه، زندگی از نر زار منه. این واقعا بسیار بد صفت است و متاسفانه دیده مشنه که من معاشره ازمو بسیار از رشته ها را بعض وقت من نفرای سیوم مایا چیکار منه خراب منه. مکرر در مکرر کد ازمو از این حواله مردم مایا جوان ها مایا مسائل خود دیسکس منه، جوان ها مایا مسائل خود دیسکس که ما کد خانوادی خوشحال، ما کد خانواده خوشحال یک سیمنه نفر و سیمنه نفر ممکنه خسر مادری دختر باشه، او سیمنه نفر ممکنه خسر مادری بچه باشه، او سیمنه نفر ممکنه از رشته دارای بچه یا دختر ایگویشی باشه، براری بچه باشه، براری دختر باشه. این سیمنه نفر بسیاری از خانه ها را چیکار کرده خراب کرده و خراب کرده رئیس. زندگی از دو زن و شوهر را چیکار منه جهنم تیار منه. اینجا مرد واقعا باید مردانگی نشان بده دیگه. مرد باید مردانگی خالد از اینه که تو باید عرصی کنی از بعد هیچ
از خود زندگی خو منش استقلال نداشته باشی، از خود یک مختص اراده نداشته باشی، دیگه باید تو دیکتیشن بیده، دیگه باید چند ماه پیش یک بنده خدا میتونه از بچکچا جوان ها رابطه کرد که یار ما کت خانم خوشحالم، یعنی خانواده د سر ما شله شدن اینا که تو زن خور طلاق بدی. آخر مگه مجبور شدم طلاق دادم. ما تو غلط کردی طلاق دادی. وقتی زن ایگو خرابی نداره، وقتی ایگو مشکل نداره، وقتی تو کچ راضی هستی، تو کچ خوشحال هستی، آردوشو قلبی طور پر یک دیگه خور دوست دارین، تو باید مقص مرد باشی که بایی بخش زندگی خود دفاع کنی از زندگی خود. تو زندگی خود دفاع کنی، نیلی از خاطر خواهشات یک سیمنه نفر، از خاطر خواست یک سیمنه نفر بیاد تو زندگی از خود خورو و زندگی از نفر تیر تباه کو. اون نفری که البته که دستو بوند قلبی داشته باشه، بوند و رابطه نفسیاتی و احساساتی داشته باشه، خانه ازو خراب مشنه، خانه ازو خراب مشنه. ایدر نفر متاسفانه یا زندگیار میگره این رنگ تباه منه، یا زندگیار میگره جهنم تیار منه. زندگی زن را، زندگی شوهر را میگره جهنم تیار منه. و مثال هایشی کم نیسته. گفتم مثال هایش کم نیسته. می در طول امزی مدتی که مو که جوان ها منسلک استه، هر چند مدت بعد یک نه یک امزی ٹرایپ کسته کیس ماه. بچه مای شکایت منه یار مگه از دیست ای کیس زن خو در تنگ استم. تمام روز منی خانی از مو شرمنده زن. تمام روز دختر خور کسته به حال گبا منیش پور منه این جماعه کسته فساد را من نزنه. دختر مگه ایگو بدی نداره. بعضی مخلص گیره که خیال ایکا مخلصه دیگه. ایکا مخلص. واقعا ایتر آدما خیر خور مناو کنه. خیر خور مناو کنه. اونایی که مای منیش خانه های دیگه شرمنده نزنه. اونایی که مای زندگی دیگر جهنم تیار منه. مادر پدرای دختر و بچه وقتی بخشه بچه خود زن آوردین، وقتی دختر خود شوهر دادین، بس بیل نزوباد اونا مستقل زندگی کنه. بیل اونا من زندگی استقلال داشته باشه. پروردگار عالم چرا اینا من رشته ازدواج منسلک کرده که نه چیکار شونه؟ بله پای استاده شونه. علی اردو بله پای استاده شده دیست یک دیگه خور گرفته باید چیکار کنه؟ طرف بندگی پروردگار عالم پیش بره. طرف بندگی پروردگار عالم پیش بره. اما بعضی آدم ها چیه؟ مرض داره. واقعا اینا مریض هستن. تمام روز لگیا است که زندگی دیگر چیکار کنه؟ زندگی دیگر دیسترب کنه. دیشب گفتم که بعضی آدما منی عقده ها کلان مشنه. بسیاری از آدما که کوشش منه زندگی دیگر در کنترل از نباشه. کاش که بعضی وقت اینقدر بد عادت داره بعضیا، کاش خالی در حد بچه از خود خوب باشه. خب بچه تیان تو بلیش اختیار داری. کچا کده شیر کلان کن. بله بیری خود تو حق نداری در زو سنس که بله بچه حق داری. بعضیا دازی حد میکتفا نمونه. بعضیا خود چیست خانه از خود خرمی درنگ در کنترل شه. خانه دیگر رشته دارا را میخواد در کنترل چی باشه. هر جای منمانی از خود خرمونه. باور کن تر آدم خیر دنیا و آخرت خور نمیگرنه. پروردگار عالم یا اینار در دنیا یا اینار در آخرت ذلیل و خوار کده میله. واقعا بسیار سخت است اونایی که زندگی دیگر جهنم تیار ونه. پروردگار عالم منی روایت ها چی مگه؟ امام علیه السلام روایت مگه وقتی که پروردگار بندگان خور خلقت قسم خورد و عزتی و جلالی لا یجوزنی ظالم ولو کف بکف. پروردگار عالم قسم خورد گفت قسم د عزت و جلالی از خود ما ظالم را نمو بخشم، ظالم را ما لکدنی نیستم. ولو اگر ظلم ازود چی حد باشه، ظلم ازود انزی حد باشه که یک دست ولی دست گوی دیگه بیزه. امیر اگر ایگو ناحق بیزه پروردگار عالم مگه مازی تیر نمایم. ما پست زیادم رواز منم. در دنیا او رنگا بله از امتحانات رایی کنم که باید چیکار شنه؟ باید اظهاری پشیمانی کنه. پروردگار عالم اینی رنگا اینی قدر بخشی یک ذره ظلم و بری یک ذره تخلف از احکامات پروردگار عالم نسبت به مؤمنین حساس است. خدا مگه ما تیر نمایم. ما اشتنی نیستم حتی اگر ده حد یک دست زدو باشه که دست را بگو بیزنه ولی پشت دست دیگه. دمزی حد پروردگار عالم. حتی بعض از ما ولو مسحت بکافن زدو هم نباشه. دست بل دست زدو نباشه. اگر ایگو ده حق ایگو ظلم منه دل آزاری منه ولو حد ده حدی یک دست اشتو زدو که دشتو فرق داره. پروردگار عالم میگه اگر حد دست اشتو ایگو کس باید حق دیگه ظلم کنه ما نمیلم شده. ظلم چی است؟ ظلمی است که تو حقی که در جای یک چیز است اور بگیری چیکار کنی؟ حق از از گرش بگیری. عدل چی است؟ عدلی است یک چیز را که حق شی است تو دمو حق شیر بدی دمزو مقرره حیثیت و جایش شیر بیلی. خب یک خسر مادر ما چیکار مونه؟ یک خسر مادر ما حق
اختیاری که پروردگار عالم ای دختر را داده و ای بیری را داده و ولایت و سرپرستی از بیری در گیر است کی است؟ در گیر داماد است. ایمان ناجایز او حق را از گیر داماد میگیره. تو هیچ حق نداره که بای بیری را پابند کنی که تو باید در اختیاری خسر مادر بچله. حق نداره خسر مادر باید بچه خورمیتنی آن ده حدی ده خاص حد بچه خورمیتنی او البته در زو حدی که حق دیگه پامال نشنه. حق دیگه پامال نشنه. متاسفانه زار شده واقعا زندگی ها جوان ها امروز میگن در طلاق ها میرس از خاطر چی؟ از خاطر خسر مادر. از خاطر یا خسر مادر که او میخواه من زندگی منمانی از خود خور کنه. واقعا ایتر آدم ها باید ترس بخوره. چقدر پروردگار عالم خطرناک آیت ها و روایت ها اهل بیت علیهم السلام ذکر کرده. من قرآن مجید یک آیت است ان ربک لبالمرصاد شنیدین دیگه. مگر بیشک و ده تحقیق پروردگار است ده تاک ششته. پروردگار عالم ده تاک ششته. امام صادق علیه السلام ما آیت تفسیر منه ده کجا ده تاک ششته پروردگار عالم. امام علیه السلام ما مگر یکی مگر ان ربک لبالمرصاد پروردگار عالم ده تاک ششته. مگر معنی زی است که ده پولیسرات پروردگار عالم یک قانونی است، یک پولی است که اگر ده ذمه گو کس یک ذره از حق مردم باشه اجازت میلاو نمشته که از بله پول تیر شونه. اجازت میلاو نمشته که از بله پول تیر شونه بوره در جنت برسه. یک ذره و حق الناس هم رنگ است که پروردگار عالم میگه حق الناس را اگر انسان باید پامال کنه او آدمی که حقش پامال شده تاکه او حلال نکده تاکه او رضایت نداره پروردگار عالم میگه ما هم رضایت نمیدم. ای فردی که از خاطر است مایا یک زندگی بسیار خوبصورت، یک زندگی بسیار مایا خوشنمای تباه مشته مورد طلاق میرسه. این دختر این بچه از لحاظ احساساتی بسیار کلان نقصان میگرنه، بسیار کلان ضربه میگرنه و ضربه احساساتی بسیار از فیزیکال ضربه کده بسیار خطرناکتر است. یک دفعه یک آدم یک مشت میزنه یگو کس را یو کس ضربه نمیزنه بدنم نشیره. چیز ضربه میزنه که یگو کس تو دو بزن. این دو احساساتی طور پر نفسیاتی طور پر یه آدم ضربه میزنه. خب در روی یک مشت بلگه یک لحظه درد داره، یک روز دو روز داری کم است درسته، امروز خوب شده موره دردم از بین موره. اما نفسیاتی ضربه اگر بلگه ممکنه ای سالها و نسلها طول بکشه. واقعا موی طاقت داره که تحمل کنی تمامی نتایج از ظلم های خو که نسبت ده افراد هامونی. ما باعث میشم دو نفر منی خو ناجایز ده طلاق میرسه. ای طلاق بله از دختر چی اثر منه؟ ای طلاق برای از بچه چی اثر منه؟ اولاد اگر داشته باشه بله از این نسل چی اثر منه؟ اگر ای دختر طلاق از خاطر طلاق باید زندگیش دیگه هیچ وقت آرسیش نشنه، ای دختر در گناه ها مبتلا شنه کی واقعا مو طاقت داره که باید تمام از مشکلات رو و تمام از کانسیکوئنسز از عملی از خود خور متحمل بتنی مو یک ذره شر تحمل نمیتنی. پروردگار عالم میگه یک ذره حق گود از ذمت باشه تا راضی نشنه پروردگار تیر نمیشتی تو از پلیس رات تیر نمیتنی تو. من اخبارها دیدمش نه ما میتر وقتی از این موضوع میخواند بسیاری تر واقعیت بود. یک زن 34 ساله زن خود آتیش میزنه بیرال همسایه و رشته دارا بچاو منشر بچاو من در اسپیتال میرسه زنده نممره جان در مخره پرسان نشی چرا تو خود آتیش زدی مگر چیکار شده بود من زندگی تو خود آتیش زدی گفت دیست خسر مادر تنگ ابدم جهنم تیار کرده بود زندگی ما او خوردو نمیشت نان خوردو نمیشت شور خوردو نمیشت رفتو نمیشت ششتو نمیشت. بعد میگه تو پتلا وری باشی مثل مرده وری باشی روی بروی از ما رنگا ما تو گفتم تو امورنگا مر بیزار از زندگی این منی زندگی انسان آزادی و اختیار که خدا انسان نداده انسان و آزادی و اختیار نداشته باشه. خب زندگی واقعا در جهنم تبدیل مشنه که منیش یک ملک الموت یک فرشته مرگ بلی سر آدم استاده باشه انسان بخوای آو بخوره. ایت آدم واقعا مریض است. ایت آدم واقعا باید ده حال از خود دل خربوز سازندنه که ما قدر سخت عذاب ها را میتونم برداشت کنم، قدر سخت عذاب ها را که پروردگار عالم وعده کرده ما میتونم تحمل کنیم اینا را. رسول خدا وقتی میگه شب معراج مورد معراج وقتی دم آخر مرحله میرسه که دیگه هیچ حجابی بین خدا و رسول خدا باقی نمونه، نه حجاب ظلمانی است نه هیچ حجابی نیست جز از اینکه این طرف واجب الوجود است ای ممکن الوجود است.
دیگه هیچ حجابی نمونه. پروردگار عالم دایرکت کدی رسول خدا کلام مونه، دایرکت بازی گبار مونگه. یک از گبایی که دزو مقام که بین خدا و رسول خدا دیگه هیچ معنی وجود نداره، هیچ چیز نیسته. دزو مقام وقتی پروردگار عالم کدی محبوب کلامونه تو خین چی کلامونه از کلام هم. یا محمد من اذل لی ولیا فقد ارصدنی بالمحاربه ومن حاربنی حاربته. دزو مقام، دزو جایگاه، دزو مرتبه پروردگار عالم پیغمبر خورمگا ای پیغمبر ازما ای محمد صلی الله علیه و آله و سلم کسی که ذلیل کنه بنده از مرا ولی از مرا، کسی که ذلیل کنه ولی از مرا او خود خور آماده کده زی امی که درو چیکار منه یک آدم ذلیل منه. این ذلیل مختلف معنی ها میتونه داشته باشه. بعض اوقات ذلت یک آدم چی است که تو خوار نشان بدی، تو ذلیل نشان بدی که تو هیچ از خود حیثیت نداری، تو باید تابع از ما باشی. این ذلیل کدوی مؤمن است. بعض اوقات تو ابرویش مبری پیش دیگه، بعض اوقات است بعضی آدما این رنگا صفات داره کوشش منه های دیگار چیکار کو ابرویش رو ببر. تو غنمونه بیریه دختره بچه عادت داره که گپ بگه. ذلیل مشنا نمشنا بریز هیچ فرقش نمفته. پروردگار عالم کسی که باید کوشش کنه یا ذلیل کنه ولی از مرا مگه او خود خور آماده کده برای جنگ کده از ما. هر کس که مگه از ما جنگ کده ما بس کچی جنگ منو. مو واقعا تصور کنی حدیث را که دزو موقعیت دزو مقام و دزو مرتبه داره و گفته مشنه. پروردگار عالم مگه هر کس برای از ما که د جنگ خود خور آماده کده از ما کچی جنگ منو. واقعا کی است که بیتن د مقابل پروردگار عالم کامیاب شونه؟ کی است بیتن که پروردگار عالم جنگ کنه؟ ابراها کده زو قدرت خو ابراها کده زو سپایای خو کده زو هاتیای خو امات که خانه خدا را خراب کنه، خانه خدا را امات خراب کنه. پروردگار عالم یک اراده کد موجودات بسیار ناچیز چیکار کده غرق کده ابراها. رسول خدایش پرسان منه خدایا ولی است مراد کی است؟ آیا انبیاء اولیاء اوصیا کلان عرفا کلان بزرگان؟ پروردگار عالم میگه نه ولی از ما هر کسی است که اقرار کنه ولی چی؟ اقرار کنه د خدا، اقرار کنه د پیغمبر و د اهل بیت. یعنی یک عام شیعه فقط اقرار کنه خداوند متعال را، پیغمبر را و اهل بیت علیهم السلام را، هرچند او تر چندانی زیاد عبادت گزار و زیاد با تقوا نباشه. امی که شیعه اهل بیت علیهم السلام است، امی که د ظاهر شهرتی پیروکاری اهل بیت علیهم السلام داره، خداوند متعال میگه ولی از ما حساب مشنا ولی از ما. اما مو چقدر راحت میرنگه، چقدر د سادگی مای چیکار منی اینی رنگه زندگی را خراب منی، اینی رنگه زندگی را از بین مبری. ایش د قصهش نی ابروی زیموره ایمنه وجود خو احساسی بهرحال کمبودی منش پیدا مشنه که یار ما همیشه تازه دمشنم، ما همیشه باید نوکر باشم، ما همیشه باید چی باشم تابع باشم، ما اختیار نداشته باشم از خود خو ای آبروی شموره حیثیت شموره دل چی خراب مشنه ناراحت مشنه قلب شی میدا مشنه. هیچ دغم از او چیزها نیستی. فقط چی میخوای؟ فقط بالادستی نفسی از خود خوره و بالادستی خواهشاتی از خود خور میخوای. خدا خانه تر آدم را خراب منه باور کن. ای تر آدم را خداوند متعال یا د دنیا یا د برزخ یا د آخرت د عذابهای ذلیل کننده پروردگار عالم شر مبتلا منه. این دنیا از خود قانون داره، این دنیا از خود حساب کتابی حدیث ها قانون های دنیا ہے. کسی که خدا جنگ کنه خداوند متعال خوار و ذلیل منه شده. نشان عبرت تیار منه. چطور ابرا هر نشان عبرت تیار کرد؟ چطور فرعون و شداد در نشان عبرت تیار کرد که بعد از چند هزار سال هنوزم چی است نشان عبرت است؟ پروردگار عالم اگر ایگو کدیگو کس جنگ کنه اینی رنگ پروردگار عالم خوار و ذلیل منه، خوار و ذلیل. لذا مواقعا باید مداخلت های بیجا، مداخلت های آن درسته مادر پدر یک ولایت و سرپرستی داره برای چی؟ برای اینکه که رهنمایی کنه اولاد خوره که بیان اینی کار است در نظر زمین اینی انتشونه بهتره تونسا و نکنه حکم خوره که انقد که باید تو چیکار کنی اینی رنگه که ما مگم اینی رنگه باید شونه. این زن شوهر علیک زندگی مستقل شروع کرده، زندگی مستقل شروع کرده.
باید من زندگی نه استقلال داشته باشه. اینا و آزادی که پروردگار عالم اینا را داده، اینا و آزادی را داشته باشه. بسیاری از مشکلات از ما بعض وقت چیکار میشن از وجه اینمزی مسائل است. یک گبی مگی قلب گور میدمنی، یک گبی مگی آبروی گور مبری. من یک دیگر روایت ما میخواندم پروردگار عالم مگه اگر ایو کس بای آبروی گو مومن را ببره، مومن دمزی دیگه مانا مومن نه ایت الله بیجت، نه ایت الله بیجت من این قدر انسان ها دانه دونه است. اگر رنگا باشه باز باید غیبت دیگه جایز باشه. مومن یعنی کسی که دمزی حدی گفتو خدا رسول اهل بیت قبول داره. کسی که آبروی مومن را ببره پروردگار عالم وستهت ولایت از ما برمشنا، استهت ولایت پروردگار عالم برمشنا و ولی اس کی تیار مشنا، نماینده اس کی تیار مشنا، بنده اس کی تیار مشنا، بنده شیطان تیار مشنا پروردگار عالم. کسی ایگو جمله بگه، ایگو گپ بگه که آبروی یک آدم برز من خوش ولا خوشی نباشه. پیش 4 نفر شته ایگو تا گپ بگه که آدم بی آبرو شونه، حیثیت و مقامش در دل آدمایی که تا باید. خداوند متعال میگه ولایت از ما برش در رفته تحت ولایت شیطان رفته. چی بیرسک تو واقعا یک آدم رو بیا روی برویش دلیل کو، یک آدم رو بیا خوار کو شره، یک آدم رو بیا دل شرمایده کو، قلب شرمایده کو. وای تر آدم کمی نداره. اینجا بس باید چیکار کنه؟ اینجا مرد باید همون حیثیت ولایت خوره که بله خانواده داره او رو باید واقعا اش استفاده کنه. مادر پدر د سر جایز خود واقعا بسیار محترم. ده حد خودی از بچه اگر باشه بگه ما تو سجده منم، اما این خانواده از خود و حق و حقوق داره. بله از این مرد برای از ما حق و حقوق داره پروردگار عالم امورانگه که مادر پدر را بله انسان حق شریشته، امورانگه خانواده حق شریشته. تو نمیتونی از خاطر حق مادر پدر حق خانواده را ضایع کنی و همچنین الټیش از خاطر حق خانواده حق مادر پدر را ضایع کنی. اینش تو باید مردانگی خور نشان بدی که اینجا هم باید حق ضایع نشنه، اونجا هم باید حق ضایع نشنه. در دویشی باید بیلنس برقرار بشه. هر جای بیلنس اوت بود، هر جای بیلنس اوت بود. بعضیا نسبت زن بیلنس اوت مشنه، این قدر نسبت زن غرق مشنه که هو حقوق مادر پدر پامالونه، ایشم غلطه. بعضیا برعکس، بعضیا بازی قدر غیر مستقل است من زندگی خو که تمام آلینال زندگی زور کی کنترل نه، مادر پدر کنترل نه. ایشم غلط است. بیلنس باید بشه. دین ازمو دین چی است؟ دین اعتدال است. الامر بین الامرین. مو اعتدال را قبول داره دین ازمو. نازی طرف بام باید تا پر نازو طرف بام باید. د غولی بام و د غولی سړک انسان کسته باید راه بره. و د کدام صورت مشنا او د زو صورت مشنا کی اهم مسائل زندگی خربو فهمه کدامش ضروری است کدامش غیر ضروری است. د کجا باید ما استقلال داشته باشو. این تمام چیزها را اگر زن و شوهر واقعا رعایت کنه دیگه زندگیش نه گل و گلزار میشه. امیرنگا زن نسبت مادر پدر از خود خو نسبت خانواده از خود خو بعض اوقات انسان دیدم شنه یک بچه فول خوشحال کد زن خو اما خوارای زن مای چیکار منه تا اون روز چابی میده شده، تا اون روز چابی میده. خانه ازی بنده خدا بیچاره چیکار بشه خراب بشه. اینجی زن باید همون قدر استقلال داشته باشه، همون قدر مستقل باشه من زندگی خنا. ما میدانم شوهر میدانه، ما خود ما که شوهر خود دیل شمایش لازم نیه که با این مرد چابی بده. محبت یا شما خوار بودن از ما اولاد بودن از ما در سر جای خو، لیکن ما اجازه نمیدم شما با این مداخلت کن من زندگی. باور کنی حد و حدود را اگر انسان رعایت کنه این حد و حدود را پروردگار عالم همز خاطر رشته که اگر انسان ای حد و حدود رعایت کنه چیکار میشنه؟ زندگیش جانانه زندگی میشنه، زندگیش نه گل و گلزار میشنه. اما حد و حدود کی رعایت نشد چیکار میشنه؟ کیچڑی تیار میشنه، کیچڑی تیار میشنه که زن منیزو پامال میشنه، مرد پامال میشنه، مادر پدر پامال میشنه، پورا زندگی چیکار میشنه؟ مثل کیچڑی وری کشکول وری. نه بچه خیر زندگی نمیگره، نه دختر، نه مادر پدر و نه نسل های آینده هیچ کدام شی خیر نمیگره. لذا خصوصا مرتکو از یه والا واقعا باید یک حد استقلال داشته باشه من زندگی، مستقل باشه. زنها مستقل باشه من زندگی از یه حواله. مادر پدرها ای استقلال را احترام کنه، خصوصا مادرها ای استقلال را احترام کنه که بیان چیه خداوند متعال شما را اختیار داده، خداوند متعال شما را اختیار داده. اگر این چیزا رعایت شونه هم مادر پدرها خوش زندگی منه، همی زن و شوهر خوش زندگی منه و هم یک خوش نسل
د وجود مایه. اما ایگو جایزی اگر دیسبالانس شونه، ایگو جایزی اگر خراب شونه و شور بخوره چیکار ونه؟ مثل زو پرزایی که منی او تامو برا پورا آوره تا بال منه پورا آوره شور میده تا کناره را ای دیستربنس کسته مهره. لہذا مو این نکات را اگر رعایت کنی انشالله میتونی واقعا که بهترین زندگی داشته باشی. خب د امشب و دمزی حد اکتفا منی. بعض نکاتی دیگه من انشالله که صبح شو که شب آخر است اون نکات را بیان می. البته این تاپیک هم هیچ ختم نمیشه، این تاپیک گبای زیادتری داره. این تاپیک همی قصد که گفته می قصد دیگه منیش گاواست خلاصه. باز اونایش اگر می خواستن بشنوین تا سنتر رجوع کی نمیرنگا وقتاً فوقتاً کلاس میلی باز انشالله بعضی بهساره اونجی دیسکس منه دیگه. برای ذکر پروردگار عالم تمام از مر توفیق بده که خوب بتونی بندگی پروردگار عالم را انجام بده و خوب بتونی وظیفه خود انجام بده. صلوات بخوان بر محمد و آل محمد. خدا تمام جوان ها را انشالله که حالی امتحان داده دیگه حالی ریزالت ها چی اندنی بود ماه بیرال لیکنی دعاها زیا والا بیرال اثر داره که ایگو ناانصافی و غیره را رایش بگیره و ایلار چی لکایی کدید مطابق همزو معمولا ریزالت ها ماه. خدا انشالله جوان ها تمام جوان ها از مورا در امتحانات دنیا و آخرت کامیابی نصیب کنه. دست توسل دراز منی طرف خود امام حسین علیه السلام ای مولا و آقای مظلوم یزلوم. الله اکبر چقدر مولای ما مظلوم بود. یک روز امام سجاد علیه السلام از گلیای مدینه تیر مشن، از بازار مدینه تیر مشن، یک پیرمرد استاده است فریاد میزنه ما غریب استم ما نادار استم میگو بای مدد مرکنه میگو بای دست مر بگیره. امام سجاد علیه السلام ما مینگن وضعیت چی میگه تو غریب هستی مگان مولا ما غریب هستم. امام سجاد علیه السلام میگه خب اگر تو میالی دمزی حالت دمزی بازار از دنیا بوری آی تور مردم دفن مونه یا نمونه، تور غسل میده یا نمیده، تور منی جنازه بال مونه یا نمونه. مگه پیرمرد جواب میده مولا جان اینا مسلمان هاست اگر ما منجی بمروم قطعا مربوب را غسل میده، مربوب را کفن میده، مربوب را دفن مونه. امام سجاد علیه السلام یک دفعه اشکاش شمایش جاری مشنه مگه پس تو غریب نیستی، غریب پدری از ما حسین بوده که در میدان کربلا در شهادت رسید. 3 روز بغیر غسل و کفن در میدان کربلا من غریب خو پدری از ما حسین بوده که لب تشنه شهید شده. این مسلمان ها الله اکبر وقت یک گوسفند را میخواه سرش ببره ما اول گوسفند را آو میده خود میخواه میده آو میده که سیر بشه تشنه نبشه از او بعد سرش میبره. اما این مسلمان ها در میدان کربلا که حسین چیکار کرده که لب تشنه امام حسین علیه السلام را شهید کرد. امام حسین وقت آخر است ما ودا منه. الله اکبر. امام حسین علیه السلام مختلف ودا ها داره. یک ودایی که انجام میده که بی بی زینب سلام الله علیها است. بی بی زینب های بیتابی منه، های قرار نمیگیره قلب حضرت زینب سلام الله علیها. ما ودا منه امام تصرف منه دست قبل قلب حضرت زینب میله و قلب حضرت زینب آرام میگیره. دویمنا ودایی که میخواه کنه که سید سجاد است امام سجاد علیه السلام. امام سجاد ناجور است در بستر ناجوری است. یک وقت مینگرنه که پدرشی من خیمه امام سجاد داخل مشنه. امام سجاد چی مینگرنه مویای پدرشی مویای حسین ابن علی پر از خاک است، ریش پر از خون است، بدن و کلا امام حسین علیه السلام پر از خون است. در بسیار در سختی بال مشنه مولا جان پدر جانی چی وضعیت است، چرا سر صورت چون پر از خاک و خون است. کجایا برار علی اکبر کجایا موی ما عباس کجاست؟ یک وقت امام سجاد امام حسین اشک جاری مشنه سجاد فرزند در میدان کربلا جز مرد موست دیگه کس نمانده. علی اکبر بله سینه خو نیزه خورده، عباس بازوایشی قلم شده. آن محمد در میدان کد بدنی پاره
خدا حافظی منا یک وقت سید سجاد میخایبای خود خرفدا کنه. اما مصلحت خداوند متعال چی است؟ مصلحتی است که سید سجاد با سلسله امامت را پیش ببره. اما سیمنا ودای حسین کل بی بی سکینه سلام الله علیها است مای بلی زلجنا سوار مشنا زلجنا را مگه زلجنا الصبح تعالی تر حسین کلو زحمت داده زلجنا آخر زحمت حسین است. حسین دا میدان ببرن ما حسین زحمتی واپس هم دوره تر نمیده. اما زلجنا را مینگرنه که زلجنا از جای خشور نمخره. یک وقت امام حسین متوجه مشنه که سکینه سلام الله علیها دا پای زلجنا چسبیده. شما کم کیفیت حضرت سکینه را تصور کن. از صبح هر کسی که در میدان رفته دیگه واپس نمده. یک دختر تصور کن که هر کسی که چه خدا حافظی کده او دیگه واپس نمده. ولی از او چی تیر مشنه او دا کدام کیفیت باشه. پای زلجنا را گرفته. زلجنا بابی مر نمر ابو امام باز رفت واپس نمار علی اکبر رفت واپس نمار حتی علی اصغرم واپس نمار زلجنا پدر مر نمر. اما امام حسین ودامنا مایا بین لشکر اشقیا مایا جنگ منا مایا الا نار فی النار منا. اما 3 روزه حسین تشنه است. 3 روزه قطره امام حسین علیه السلام نخورده. تشنگی غلبه منا مایا یک لحظه استراحت کنه مایا بلیک بلندی استاده مشنه که اگلا این سنگ ربال منا ده پیشانی امام حسین مشنه خون از پیشانی امام جاری مشنه امام دامن خربال منا که خون سر را صاف کنه. یک وقت یک تیر مایا ده سینه امام پیوست مایا د سینه امام پیوست مشنه و امام بسیار د مشکلی تیر را برمنه و دوباره طرف لشکر یش قیام وره. دوباره وقتی مایا من امام ناس 4 طرف برای امام حمله منه. کسی که د دیس چی تلوار با که تلوار امام حسین میزنه کسی که د دیس چی نیزه است که د نیزه میزنه. اما اینا وقتی امام حسین تام وپره دیگه اینا جرأت نداره بای پیش حسین اینا جرأت نداره بای پیش امام حسین. هلال ابن نافع مگه ما رفتم آوازی بسیار محزون و آوازی غمگین میشنویدم از گودی قتلگاه. مگه نزدیکی گودی شدم. امام حسین یک چیزی دادن خو مگه ما خیال کردم امام حسین مور نفرین منه مور در لعنت منه. اما وقتی نزدیک رسیدم گوش خدا دان امام گرفتم که امام چی مگه امام در از شدت تشنگی در بار مگه که جگر ما موسازه اگر گو کسی حقت رها و بینا. هلال ابن نافع مگه ما دل ما سوختک بریم رئیس شدم که بور ما و بینا رئیس شدم رفتم ظرف آورا گرفتم یک کم طول کشید. وقتی نزدیکی گودی قتلگاه رسیدم دیدم شمر از گودی قتلگاه برو مایا مگه از ما پرسان کد هلال کجا رئی است مگه رئیم که حسین را سیراب کنو مگه یک دفعه شمر آبای خرپس منا دستای خربال منا شمینگرنو ساری بوریده حسین دستای شمر است شمر مگه ما حسین نمره همیشه سیر. ألا لعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. خدای به حق محمد و آل محمد اسلام و مسلمین و تشیع و سربلند بفرما. کفر و کفار و منافقین و تکفیریت را نیست و نابود بفرما. با آمادگی از مد ظهور امام زمان علیه السلام تعجیل بفرما. اتفاق اتحاد رمنی مؤمنین روز افزون بگردان. مؤمنین مؤمنات ذوی حقوق از ملتمسین دعا جمع حاضر بانیان مجلس خدمت گزارای دین هرچی مشکلات و گرفتاریات در برطرف بفرما. هرچی حاجات در برآورده خیر بفرما. هرچی مریضی در مخصوصا مریض و مریضهای مورد نظر و بالاخص مرضهای روحانی از مورد شفای عاجل و کاملتا بفرما. جوانهای از مورد امتحانات دنیا و آخرت کامیابی نصیب بفرما. جوانهای از مورد شر شیطان محافظت بفرما. جوانهای از مورد سن ازدواج رسیده به حق اهل بیت زمینه ازدواج آنها را جلد از جلد فراهم بفرما. ای قلیل عبادت ها و توسلات را تمامی از مباح سجی وجه قبول بفرما. کسانی که بے گناه اسیر است جلد از جلد رهایی نصیب بفرما. ثواب از مجالس در مرحومین از برسان. مرحومین از مرکز اهل بیت محشور بفرما. دا آخر برای تمام مرحومین جمع حاضر مرحومین مؤمنین و مؤمنات علما شهدا و رفاع ذوی حقوق و بالاخص مادر مرحومه مغفوره حجاغای علامه محمد موسی حسینی رحم الله من قرأ الفاتحة مع الصلوات.